سلام علیکم، من زهرالملوکم و با یه داستان دیگه امروز در خدمتتون هستم. داستان امروز در مورد پرطرفدارترین خواننده موسیقی پاپ دهه 40 و 50 خورشیدیه. صدایی که فیلم‌های فارسی اون زمان کمتر فیلم موفق می‌شد بدون صدای اون روی پرده سینماها بره. اون از جامعه بهائی‌های ایرانیه و کسی نیست جز اهدیه. با من همراه باشید. شهر فرنگ خوب تماشا کن، از همه رنگ خوب تماشا کن، خوب تماشا کن شهر ما رو سیاحت کن، قصه داری فراموش کن، قصه ما رو گوش کن. اهدیه بدیعی تو 30 شهریور سال 1329 تو تهران متولد شد. از 5-6 سالگی تو جمعای خانوادگیشون میخوند و سرانجام با تشویق و راهنمایی و پشتکار مامانش تو سن 8 سالگی به رادیو ایران و برنامه کودک راه پیدا کرد. تو اون زمان خواننده های برنامه کودک آهنگای خواننده های بزرگتر رو میخوندن، ولی شعرشون رو عوض میکردن و مناسب با حال و هوای بچه ها میکردنش. حدود 200 ترانه برای بچه ها خوند. ارکستر برنامه کودک که اون رو همراهی میکردن از بهترین و هنرمندترین افراد تشکیل شده بود که معمولا به صورت رایگان و به خاطر عشقشون به این برنامه با اون همکاری میکردن. از جمله سورن، آهنگساز و هنرمند معروف ایران که چند ساز مختلف رو به خوبی مینواخت، یا واروژان که تو موسیقی پاپ نظیر نداشت، و مناچر بیگلری که به سلطان ترومپت معروف بود. مادر اهدیه نه تنها همیشه همراه و راهنمای اون بود، بلکه شعرای ترانه های اهدیه رو برای برنامه کودک خودش می سرود. رئیس برنامه کودک تو اون زمان آقای داوود پیرنیا بود که برنامه های کلاسیک گلها رو هم به ابتکار و سرپرستی اون تهیه شده بود. داوود پیرنیا از همون موقع ها به اهدیه می گفت که وقتی بزرگتر شدی تو برنامه های گلها هم خواهی خوند، و همینطور هم شد. یعنی اولین برنامه گلها شاخ گل 28 رو تو سن 14 سالگی اجرا کرد، که از همون سن تو برنامه های دیگه ای هم به اسم جوانان شروع به خوندن کرد و تقریبا 30 ترانه هم برای این برنامه خوند. اهدیه همزمان با کارهای هنری تحصیلات خودش رو هم دنبال کرد و تو دانشگاه تو رشته حسابداری با مدرک لیسانس فارغ التحصیل شد. تو این دوره اون و سیما بینا که قبل‌تر از اهدیه تو رادیو ایران بود شهرت بیشتری نسبت به بقیه به دست آورده بودن. اون از معدود خواننده هایی بود که نوت‌خوانی یا سولفژ رو هم در کنار خوانندگی از معلم خودش علی رهبری یاد گرفت و تو آثارش به کار می برد. دونستن نوت و خوندن و نوشتنش تو کارهای هنری اون بسیار مؤثر بود. اهدیه رو اولین بار محمود کوشان به سینما دعوت کرد زمانی که 14 ساله بود. از کارهای چشمگیرش همکاری با سینمای ایران بود که از سنین نوجوانی صداش رو با چهره‌های درخشان تو فیلم فارسی از جمله فروزان، پوری بنایی، آذر شیوا، کتایون، فرانک، فریبا خاتمی، جمیله، مرجان، شهناز تهرانی و شورانگیز همراه می‌شد. اهدیه خودش از فروزان به عنوان مهمترین شخصیت زن که بیشترین همراهی رو برای خوندن آوازهای سینمایی با اون داشت یاد میکنه. معروف‌ترین ترانه‌ای هم که فروزان لبخونی کرده شهرزاد رویا تو فیلم دالاهو بود. اون زمان اهدیه فقط 17 سال داشت. یکی دیگه از کارهای شاخصش همخونی با عارف تو فیلم سلطان قلب‌ها بود. با توجه به اینکه دوره فعالیت اهدیه خیلی طولانی نبود، اما حجم و تعداد آثاری که خونده حیرت انگیزه و به عنوان پرتعدادترین ترانه خون تو سینما و رادیو و تلویزیون ثبت شده. در میان آثار اهدیه کارهای کوچه بازاری هم شهرت بسیاری رو براش به همراه آورد، مثل ترانه اوستا کریم یا غیر تو کمرم فراوونه. نوزده ساله بود که به عنوان یکی از بهترین خواننده های رادیو ایران به همراه آقای عبدالوهاب به فستیوال بین‌المللی شیراز به اسم جشن هنر شیراز که توسط شهبانو فرح پهلوی برگزار شده بود شرکت میکنه. این برنامه تو حافظیه و سعدیه که برای این فستیوال آماده و مجهز شده بود برگزار شد.
بعد از پایان تحصیلاتش به مدت 2 سال تو سپاه دانش با درجه افسری به انجام وظیفه پرداخت، ولی همزمان با تحصیلاتش و خدمتش تو سپاه دانش کارهای هنریش رو هم با پشتکار فراوان پیگیری میکرد. اوج فعالیت خوانندگی اهدیه تو سالهای بین 39 تا 55 بود. اهدیه 3 سال قبل از انقلاب، یعنی تو سن 26 سالگی به اسپانیا رفت. اون برای مهاجرت اسپانیا رو انتخاب کرد چون مهاجرای بهایی به بسیاری از شهرهای اون نرفته بودن و با اینکه فرهنگ اسپانیایی تا حدودی برای ایرانیان ناشناخته بود، اما اون به موسیقی اسپانیولی علاقه داشت و دلش میخواست از نزدیک با فرهنگ و مردم این کشور آشنا بشه. 2 سال بعد با یه مرد ایرانی تو اسپانیا ازدواج میکنه و تو فاصله کوتاهی 4 فرزند که 3 دختر و 1 پسر بودن به دنیا میاره و همین هم باعث میشه که عملا فرصتی برای فعالیت‌های هنریش نداشته باشه. بعد از انقلاب همه هنرمندا برای ادامه کارهای هنریشون به لس آنجلس رفتن، اما اون به خاطر داشتن 4 فرزند کوچیک ترجیح داد که در کنار خانواده‌اش باشه و به تربیت فرزنداش برسه. اما اون تو این مدت با گذاشتن برنامه‌هایی به نفع سازمان‌های خیریه تنها یا به همراه بچه‌هاش با بسیاری از سازمان‌های خیریه غیر دولتی همکاری کرده. البته تو بعضی از برنامه‌های کودک و نوجوان رادیو اسپانیا هم برنامه اجرا کرده. دوری اهدیه از بقیه خواننده‌ها تو انزوای اون تو سال‌های دهه 60 و 70 نقشاش. دوره دوم فعالیت‌های اون تقریبا از سالهای میانی دهه 70 شروع شد که همراه یکی از فرزندانش که پیانو میزد و بعضی از آهنگهاش رو تنظیم میکرد به کنسرت‌هایی توی اروپا و آمریکا رو آورد و مدتی هم با انوشیروان روحانی برنامه‌های اجرا کرد. اون تو سالهای اخیر فعالتر شده و تو برخی از برنامه‌های موسیقیایی حضور پیدا کرده، اما توانایی هنجرش آنچنان نیست که قابلیت اجرای همسان با دوران شکوه کاری خودش رو داشته باشه. به گفته خودش اون 55 ترانه تو دستگاه‌های موسیقی ایرانی برای برنامه گل‌ها و نزدیک به 300 ترانه برای رادیو و 700 ترانه برای فیلم‌های فارسی تو سبک‌های مختلف خونده. اون تو طول دوران فعالیت هنریش هیچ وقت تو مجلس‌های خصوصی و کابارهای تهران برنامه اجرا نکرده. مرسی که با این داستان هم همراه من بودین. یادتون نره که این پست رو لایک بکنید، نظرتون رو کامنت بکنید و اگر تا به حال عضو کانال ما نشدین دکمه سابسکرایب رو حتما بزنید.